این شرایط حالا به کسی پولی هم بدی به جنجالی ندی هم به جنجالی گلمن میشن. امید گول بچه ماما که چند وقت میشه پولار بستونده یک ماه حال باز با من امروز رو سبا میکنه سبا رو پس سبا امروز دیگه مگر حال دیگه خودی تو اکسیم کنم دیگه نمیفهمید. بله گل چطور بچه ماما خوبی خیریت یار هستی شکر زنده باشی خوبم شکر. میگم بچه ماما چیکار شد دیگه این پولات یا نکردیم اینا اخسای که بچه ماما به ندارم نمیشه. همون روز بیایمدیم اینجا به ما گفتی رمضان که 15,000 پول به من بده که من به کار دارم پول یک ماهه انستم ما 4 ماه میشم خود تو به پیش خود کلاه خورغزی کن. خب آخه برارمه گندما ماه خلاص در دستا همه خلاص شد جمع شد من پول کار به خود 4 من گندم بستانم آخه ما خب بالا سیاه پیمی ندارم که من دوباره پول پیدا کنم برم گندم اینا بستانم. خود تو وضع زندگی من میفهمی همون 15,000 به خونه بود گفتی یک ماه گفته بانه بگی سعی کنید گل جان دیخ نشی بچه ماما خوب بحث بچه ماما بچه همدیاری به سر جا خوب بحث حساب کاکا برادره سم و 4 ماه سر بعدی تو تیر شده ایت هر چیزی که به دست تو و برار تو ببینم حتی خره به دست تو و برار تو ببینم مستونم بابال پلا خوب. اصلا قوم خیشتری هیچی تو بگذار کنار هم وعده که تو به من بده بودی یک ماه چکار شد 1 ساعت دیگه من نمیستکم 1 ساعت می خوش باش نمی نباش اختیار خود داری تو خب پول نداری که به من بدی این تا به تو بگفتم خوب موتور باسکل خر هر وسیله‌ای که با بالی پولام باشه به دست تو برار تو گیلک ببینم مستونم گلمندم نبشی از من خدا حافظ. تو خب به خوبی خونه فهمیدی این تا شرایط گنده شده هنو از من گله میکنه که ما و شما قوم خیشیم بلا ما برای تو قومی که تو بسا ما 4 ماه پولان رو بستونی ندی. اید آمد و ارکس پای کاری خیش است می نازد اگر غنی و اگر درویش است من به تو به حال خود نظرهایی کردم دیدم که هنوز عید قربان در پیش است ایم وطنم چو موقعی بود هنگامه خوشی و بازدید بود ایم وطنم چو موقعی بود هنگام خوشی و دید و بازدید بود با هم برویم به عیدی با هم برویم به عیدی بخونی غما هنگامه دید و بازدید بود ایم وطنم چو موقعی بود هنگام خوشی و دید و بازدید بود لا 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 کجا دوشی هفته می روز عید شده دیگه؟ بله هنو عید زنکایه؟ بله خو عید زنکا تا سه ماه 4 ماه هم عید دارن دیگه بغضا بشکری ترم بخی ایلک جو دیدید نگم براره خیال میکنه تو هر چگلیه ایرگش بسو
خسر تو میای بفهمیدی؟ تو چری به پیش میکشیشتی دن تو دوی پیسپی میده. پیسپی نه انرژی خورم بگی تو فراشار بخوری به خیلی شکلی من برارتون. خب این انرژی بخورم خب. من که انرژی بخورم اون گوش بسو خسر تو میای ارستکی؟ ارستکی یکه یا لکه؟ چی یکه یا لکه؟ خسر می یکه میره یا لکه؟ نزبات تو نشد بیان احتینی من میه؟ تو سر پیال میداری؟ و سهر تو دارم دروغ نمیگم گله جو خب اینو را چرا به من زنگ نزن مستقیم؟ ما چون دیگه من خبر ندارم اینو را یک دو معنی این دو نمیستی دوما دیگه اگه میوه پیوی خوبی دیدی سیب الوی چی خیالشی دیدی بستو میشه لکه میشه اندونه کیلو داری پیه سیب مهن 20 روپیه میدم حسین خیال من که افمان میدم به ادی دیگه نسینا تا بازار بسیار خیال من افمان میدم به 30 روپیه ایدی کنو تا این لکه گوش لکه گوش تشکاد یا میشینه تشکاد یا میشینه تو هم عقله که ماله بخوری گوشت بره بستو بره بگم بره به جیونیا خو مثل تو باشه مثلا هم رنگ خود تو آفرین. بگو هم رنگ ما باشه خسر جان نمیه دیگه چی دیگه خوشیاری دیگه طرف من میه نمیگذارم پیش من یعنی هر آقا جنگی گذاشته باشم من روی یک بوسی بکنم بخیر بخیر گوشتا خوبی بشینی گله خوبه زودی بیایی راستی درن درن با سکیل بری خوبه سکیل احپیش تو نتونم گوشتو به سکیل باشو به دم غسته بیستاد کنی خود تو بری تغسته بی حیات تو بری البته ارته خود تو خود عقل کمال بیدی نده حیات تو میره خوبه عقل تو برابر یک پست نخونی خوبه خسر مفخور علی با عمال بجاوید بیایی عباس بله چیکار میکنی؟ ها؟ چیکار میکنی؟ همین دستی رو کنیش سگو تو چی میگم؟ همین ایدگل و کجیر و گیلک و چه ماما خب. خود تو که خبر داری که پول دادم برای نوسط جنجال تا حال پولار ندادم و دست امی برارا از ایدگل گرفته تا کجیر گیلک هر چیزی که میبینی از دست اینا بهم زور میستونی با بالای پولار چره؟ چره نداره سم ما 4 ماه میشه من سر میدونم حالا هم زنگ زدم برای میگن ندارم خبر دادی که پولار دم 2 ماه بود خب بعد نیه دی چی بعده او با پندیم او به خوبی خو میفهمه بعد حالا دیگه کار خوبی نیه تو نمیفهمی تو بچه ای او 1 ماه است تو پولار سم ما 4 ماه میشه خب از کجا با من ببرم خرج کنم با بالا گندم پول بدم هر چیز دست بید اما هر چیزی که قیمتش ارزشش میستونی از اون بفهمیدی تو سهی که تو امیدالله من همه زنه فهم که اونا به چی هم میمانه ما با دست از هر چیزی ببینم بستونم کار خوبیه لالا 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 همانه برم برو کجا میری گیله؟ ماما برو خسر من میای خود نزبات ما به سرم برای من کجیر پول داد دستم که برم چیز بخرم گوشت بخرم اندونه بخرم میوه بخرم سیب بخرم ترکری گیله جون ما میریم جای کار دارم با برار تو زنگ زدم گفتم سکل شما با کار دارم گفت یک دست گیله کمو تو برو اگه به جلو تو بیام سکل اپیشی بست ها سکل هم با کار دارم سکل هم میبرم ما به جای کار دارم این میزنه تو نه ما بلدم ای گیله جان پره بلدی از تو بیشترم بلدم دهنم من بپرس بگو چند تا میده چند تا 310 خب 60 تا بیشتر نمیره چی 60 تا کیلومتر خب نه 60 تا 310 سرعت 60 تا بیشتر نمیره 310 گیله جو تو تاشو خاطر میرم کار دارم عجله
کجیر گواه برو سودا خور بستو خدا ای که میگردی ای که میرفتی من هم میگردی میتونه تو زمین به دیوال نخور عباس دیگه خوبه باسته بری پیاده بگردم برو تو سعی که خوی می کجی خودی کله گنده خوب من برو سکیل برده برو گوشت بخر میوه بخر باب عباس گفته برو تو چیزه بخر سکیل بده بیزی آقا کی به؟ نه؟ سلام این سکن این کلی نونیه؟ آه یعنی با تو سلام اصحاب درسته کنی درسته کنی یار لالا خو آخی یک ساعت نمیشه که من با تو گفتم استاد کنم برو نمیشه استاد بیا بیای لالا این کجا بردی؟ بیشتر لالا بیارده یا نه یعنی واقعا برار میلی لالا همین تو خوشچنسی میرفتم من طرف رو به سرای نمیرفتم دیدم که گله یک دمی از اون یک چوب گردی تا کچه نیه بدیدم. از اونجا درز برو سکل یه استاد کنم گفتم گله جو کجا میرم گفتم میرم برات سودا بیارم گفتم گله جو کجی برو تو زنگ زنگ مثلا سکل تو به کار دارم گفتم کجی گفتم به دست گله که میته برو اگه به تعربی در بستو امیت مقبول دارم امیت خوش و خوشحال مقبول تاشه به دست ساده دیگه ساده چی میفهم اگه پا و کارا امیت به دست من میذارم دم تو بیاد مطلب کنه الان به ایت گل بگو تو با بیا یک بفهمیدی یا 15,000 احترامانه بیار بگذار یا برات مبدل که با این سکیل با بقی مونده پول تو بدم تا اولا پولا ما میاد ترهی میکنی نه چرا تله بالی پولا خور میدارم داری بدی پولا من سکیل خور ببر نداری قیمت بگذار بقی مونده پول تو میدم باش میره سایه بیارم برو بسای استاد که ببر یعنی واقعا شیر مادر تو کلی را ورده دیگه گردان غلف کن یعنی بیا عباس به خونه بیا بستنی کوی نونه سر کل نقل مفته بشکنی این دونه که خوب دیگه اشتا کنی کتتانی میستندی خب پول من دیگه 500 کیلو گوشت 1 کیلو گوشت شد مرتگه گفت اگر 20 روپیم گفت به 520 میدی تشکات بود گفت به تو به 500 اینجوری میام واسه تو نکایم بمیانم 2 کیلو 3 ماهسته 2 کیلو 600 شد کیلو 20 روپیه خوب کردی برای دیگه نمون این شو خود سرتون میاره اون تو ماشاءالله شهید شدم اینو تا کش کردم بیا موتور گفتم ببر پیاده نرو برو بازار بسو این منطقه ما گرون میدن حتی شهر گرفته میسی حتی شهر است نمبر 1 خیلی نیدگه با موتور رفتی چرا مونده شده بشی خوبه تو هم برای من مسخره میکنی چه کاره به خدا غیر از این من مسخره کنی دیگه هیچ هدفی نیده اینه تو دیونه شدی من موتور پیار خوینم کش میکردم یاردم این زخمی آبا تو نگفت موتور رو بردار برو خب ببردم موتوره خب دیگه هم ببرده با هم گپ و مخ میزنی او که خود کله گنده خدای کلی بدی خود کله گنده برای کلی بدی برای موتور اوی بجام پیار من کی میکنه عباسه کی من عباسی رای کنم برای موتور با خدا عباس بیامد به تا با کوچه بیدم بیامد اگه تا گیلک من نگادش گفتم گفت صاحب که موتور رو بکار دارم برستون پیش کجیر برای تو موتور گفته بده بستون موتور برابر از بده عباس تو رو گفتم من 5 روز میشه گردانم من اگه من عباس به چیش دیده باشم گیلک من صبح به سرایم بابا با خدا موتور به عباس آمد استون نظمه خود تو چری بگدی خود گو کجی گفته آدم من 5 روز میشه من عباس ندیدم حتی 2 هفته این امروز دوشنبیه من کی دیدم عباس من کی رای کردم او چی میفهمید که تو کجیری تو رای کردی
من ری نکردم. چی میفهمی تو به دست من سکیل؟ من چی خبر دارم؟ تو چه دادی سکیله؟ میگفتی من بیام من شب میمون داره ما میرم با بازار میام. گفتم ارتینی ما و خسور میآیم. خب دیگه. گفتم با کار دارم تو پیاده برو. نمیدادی. برو مستونو. ها وقتی. بگو ما میمون داریم من میرم برای سایدا برای گوزین برای گوش برای خاک مرد ما میمون داریم چه ما موتور خوبه کار داریم بسیاری زیر پامانه. خوبه. جودی بیایی. بسو بیا. های های. سنگیلا. های های. چی های های؟ های های. چیه؟ تو خجالت نمیکشی؟ چرا؟ تو به می قطع قیافه خود که نام خدا لکته شدی به من دروغ میگی. های های. کجا دروغ گفتم گیلا؟ سکیل برار من کجیر گفتم با تو بیارم. سکیله؟ آه. نه ما کی گفتم؟ خب پس سکیل صبح بودم نستین از میگفتی که صبح که سکیله پیش تو استندم. آه. اون گیلا من دروغ گفتم که برار تو کجیر گفته. چرا؟ برار من از برار تو 15,000 پول ماست. 15,000 رزدار پول کامر ندادین زد کردین من موتورک از این پات بیرون کردم به خونه موتور بر به برار خو خبر حالک کردم ببر بگو تا پولا مر نیاری سکیلک تو هم نیه بالا پولا خود گشتن آفرین بالا پولکا خو گشتاندیم کار نداره عباس نه بفرمای چای بخورین جور بشی خدا حافظ دیگه خداحافظ. بابو 15,000 آفرین به چی خواب یا بگو عباس که سکیل از این پا بیرون کرد او دروغ گفته که کجیر گفته بگو بالی پولا خو گشتاندیم ما خوبه اما 15,000 گفتی کیر ببرن کیر گفتی ببر گفتم که کجی برار تو گفته که سکیل بده نه گفتی من چون خبر کیر ببرن خبر غالکه کجا کدی درختان امیت برو با براخ امیت بگو خبر غالکه به شما میده خوبه برو بگو مال پولا خود گشتن آفرین خیر بینی دیگه بخیر بشی. خب همین تا میگه دیونه نه شاید تو زید کوی سکیل ندی زد ما کاری بکنم که سکیل بدی خوبه برو بخیر یعنی گو پا عقل تمام کن به خیر خوشی که دیونه هست دیگه هم دیونه تر شی اما زنه میفهمی تو برو سلام بگو انا خیر بینید تشکر از شما باشه انا همون سکیل ولی همون 15 دارم حسن خدا خیر بیلا خواهد و سهر شما کرد کی با تو گفت سکیل بده به دسته بده اما هر چی بگه تو بگم برفی کنی کجی گفتی بگم برو عباس سکیل اگه خدا ای که دختر همون مثلا من بابا برفت تو که با تو ما این شو میمون هم بیای باشه دختر مخندل نه ما کجا تو نگیره ما کی به تو گفتم تو سکیله بده به عباس ما به تو گفتم سکیله بده برو برای سایدا که خصوص مفقور تو بیار خودی نمزاد تو ما به برامون ها که بفتاری عدست همونا میرو تو شد عدست تو داخل غیر نکش تیز نمیشنسی که موتور به جلوی بابا تو عباس که من به کار آلا بدی گفته که گیلا کجی گفته گیلا سکیل بدی که به کار دارم مالا به دستی همین مرای که به دست برای تو عباس گفته سلام بگو خبر قالا کردم بگو که برادر سکیل بالا می 15,000 بخور خیلی بین موضوع سرد آقا این سکیل با 15,000 میارزه چی میفهم مقله میکشه لالا میگه گفتو خیلی بینی بابا شما سرد او کو سرد تو هم گفتی خیلی کلی به کلی بود در سرای من میکنی سکیل رو در میکنی میردی با سر دوش میکنی حالا کار کردن میتونیم برار از پول ماه رمضان پول ماه اشتباه برای سکیل به دست میاره این موبایل فقط زنگ زده میشه بگفتم تو هم به کجا بگی رو موتوری بزی بدی بازی هم میده بابا لا اصلا میگه که پورتول کار ما همون سکیل ما فقط لگن رخشویی بود اما همون سکیل با دوست بدی به 40,000 میخره اون لگن رخشویی بود به 40,000 مال نو تا خر میدم کو اونا بیتره کو دیونه میگه جمعه که میگه یه حالا تمام فتی عزینه لالو هر چی به این نگه این گپ خود خونی این عقل کمال نداره تو سرده خیلی داری برو بله یو حالا سودا خو بسوندی کی؟ سودا خو بسوندی نمیدونی بسن دیگه ایت دستگلات هم به اون ندی این امتد به هر جا رای میکنه این پیاده رای کنه این هیچ کار هیچ مرگیر نمیزنه کنه کلون کرده یه لبه بریم میگم لالا پشمون دیتره که پولای را جمعی پیدا کنیم ببریم بدیم که این سکل ما تا خراب نکنه این سکل جیب یعنی همون
سکه فور داریم. من پول ندارم تا قرضم بکنم تا این پولای تیار کنم عباس و براری بخیر موتور تکه تکه میکنم من میفهم مشکل برون سعی کنم چی خاکی بسازم